This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. تمرین 108. بشنوید و تکرار کنید. دست کم 6 ماه است که دخترم را ندیدم. دلم برایش تنگ شده. دلم می‌خواهد هرچه زودتر برگردد. بالاخره خانه ای را که دلش می‌خواست پیدا کرد. از دست او به تنگ آمدم، ولی دلم نمی آید اذیتش کنم. دلم برایش می‌سوزد، فقط دلم می‌خواهد کمی سر به سرش بگذارم. دست از سرم بردار، امشب حوصله هیچ کاری را ندارم. دلم گرفته، نمیدانم چرا دلم شور میزند، مثل اینکه منتظر خبر بدی هستم. از دیشب تا حالا سردرد دارم. متاسفانه اشتباه وحشتناک آنها دردسر زیادی برایشان فراهم کرده است. دلش گرفته بود، ولی از دیدن من دلش باز شد. دست کم 2 ساعت برایم درد دل کرد. از همه چیز و همه جا صحبت کرد، حتی از دلدرد مزمن پدرش. امیدوارم حرف مرا به دل نگیرید. قصد بدی نداشتم. یک شکست نباید شما را دل سرد کند. دوباره کوشش کنید. مطمئناً قدردانی شما او را نسبت به کارش دلگرم می کند. متاسفانه از دست من کاری ساخته نیست. خواهش می کنم گاهی به من سر بزنید.